سلام، میخوام بهتون آموزش پنیر سفید خانگی رو بگم. در دنیا مدل‌های مختلفی از پنیر داریم و این روشی که من استفاده میکنم یکی از روش‌های ساده و خانگی تهیه پنیر هستش. برای درست کردن این پنیر فقط به دو ماده اولیه نیاز داریم: شیر و سرکه. این پنیر یه حسنی که داره خیلی سریع آماده میشه و از اول تا آخر تهیهش 2 ساعت نیاز داره. در ابتدا 3 لیتر شیر پرچرب رو میذاریم جوش بیاد، شعله رو کم میکنیم و 4 قاشق سرکه بهش اضافه میکنیم. مدت 1 دقیقه ریز جوش بزنه و بعد حرارت رو خاموش کنید. 5 دقیقه بهش استراحت بدین تا تیکه های پنیری تشکیل بشه. درست کردن این پنیر آسونه، ولی به نکته‌ای که میگم دقت کنید. اصلا نباید شیر زیاد بجوشه، اگه نه پنیر با کیفیتی به شما نمیده. حالا بعد تیکه های پنیری رو داخل یه دونه پارچه بریزیم. یه پارچه نخی تمیز رو داخل کاسه بذارید و با یه دونه صافی درشت اول تیکه‌های درشت رو بردارید. بعدش هم با استفاده از یه دونه الک تیکه‌های ریز پنیری رو جدا کنید و داخل همین پارچه بریزید. ببینید که همه تیکه‌های پنیری رو داخل پارچه ریختیم و حالا پارچه رو ور می‌داریم و خوب فشار میدیم تا آب اضافه پنیر ازش گرفته بشه. این آب رو اصلاً دور نریزین. برای ادامه روند تولید پنیر به این آب نیاز داریم. تا جایی که میتونید پارچه رو فشار بدین و داخل یک کاسه بزرگ آب خوب بشورینش. این شستن برای اینه که بوی سرکه‌ای که داخل پنیر هست کاملا از بین بره. میتونید 2 الی 3 بار پنیر رو بشورید و هر بار کاملا فشار بدین. خوب که آب پنیر رو گرفتیم، حالا میخوایم پنیر رو داخل یک قالب بذاریم. قالب به هر شکلی میتونه باشه، اما مهم اینه که حتما باید سوراخ‌دار باشه، یعنی شبیه صافی باشه تا بتونیم آب اضافه پنیر رو کامل بگیریم. ببینید شکل پنیر الان چه شکلیه، حالت تیکه تیکه و بریده بریده است. ما باید کامل پنیر رو سفت کنیم و یک شیء سنگین به مدت 2 ساعت بذاریم روش تا این کاملا فشرده و به هم چسبیده بشه. اینجوری آب اضافه پنیر هم کاملا گرفته میشه. با آبی که از پنیرها مونده بود و بهتون گفته بودم نگهش داریم، به دلخواه خودتون 1 تا 2 قاشق سوپخوری نمک اضافه کنید. البته من 2 قاشق سوپخوری رو ترجیح میدم که پنیر کمی نمکی تر بشه. حالا پنیر رو بعد 2 ساعت از توی قالب در میاریم. ببینید که قشنگ شکل گرفته. میذاریمش داخل یک کاسه و از اون آب پنیر نمکی بهش اضافه میکنیم. حداقل به مدت 2 روز باید استراحت کنه که قابل مصرف باشه و نمک کاملا داخل بافت پنیر نفوذ کنه. اگه دوست داشتید میتونید مقدار نمک رو بیشتر کنید تا پنیر شورتری داشته باشید. ماندگاری این پنیر در یخچال حدود 1 هفته است. بهتره بعد از 1 هفته مصرفش کنید. پس توصیه میکنم در حجم خیلی زیاد تهیهش نکنید. حالا روشو سلفون میکشیم و میره داخل یخچال. خب حالا پنیر من آماده شده. بافتش رو ببینید، یک بافت بسیار منسجم و خوب. نمک کاملا داخلش نفوذ پیدا کرده و کمی هم متخلخل شده.